خیانت چه افرادی باعث شکست ایران در جنگ با عراق شد؟ چرا آمریکا شروع به فروش سلاح به ایران در طول جنگ کرد و چی شد که متوقفش کرد؟ آیا واقعا بقای جنگ ایران و عراق به این صورتیه که برامون تعریف کردن؟ تو این ویدیو میخوایم حوادث دوران دوم میرحسین، مثل معامله های پنهان و سری ایران و آمریکا، جنگ دریایی ایران و آمریکا، ماجرای پر ابهام اعدام‌های سال 67 و بسیاری از حوادث ناگفته دیگر رو براتون تعریف کنیم. با ما همراه باشید. تو ویدیوی قبلی ما درباره دور اول نخست وزیر میرحسین و وقایع مهمش از اعدام قطب‌زاده و سران ارتش تا انحلال حزب توده و آزادسازی خرمشهر و غیره صحبت کردیم. دور اول تموم شد و دومین انتخابات ریاست جمهوری تو 25 مرداد 64 در حالی برگزار شد که شورای نگهبان فقط 3 نفر رو تایید صلاحیت کرد که همگی از حزب جمهوری اسلامی بودن و حتی مهدی بازرگان هم رد صلاحیت شد که موجب تحریم انتخابات از سوی مرشی نجفی و صادق روحانی و شریعت مداری شد و مشارکت مردم هم نسبت به دور قبل 20% کاهش پیدا کرد و فقط 54.77% مردم تو انتخابات شرکت کردن. آقای خامنه‌ای که رئیس جمهور قبلی بود نمیخواست تو این انتخابات شرکت کنه، اما آقای خمینی بهش تکلیف کرد و خامنه‌ای گفت برای شرکت تو انتخابات یه درخواست داره، اونم اینه که نخست وزیر رو خودش انتخاب کنه و خامنه‌ای به شرط تغییر نخست وزیر فعلی یعنی میرحسین قبول میکنه که توی انتخابات شرکت کنه. اما اختلاف آقای خامنه‌ای و میرحسین سر چی بود و چرا نمیخواست میرحسین نخست وزیر باشه؟ میرحسین و طرفدارانش طرفدار اقتصاد دولتی بودن، یعنی همه چیز زیر نظر دولت باشه و بخش خصوصی حذف بشه. به این شکل کارخونه‌ها یک به یک به تصرف دولت در می اومدن. اما آقای خامنه‌ای و طرفدارانش بیشتر موافق بودن که بخش خصوصی و مردم نادیده گرفته نشن و فقط دولت ناظر بر بخش خصوصی باشه. حالا تو انتهای ویدیو که می‌خوایم اقتصاد تو این دوره رو بررسی کنیم به این موضوع برمیگردیم. انتخابات برگزار میشه و آقای خامنه‌ای برای بار دوم رئیس جمهور میشه. بعد از انتخابات که مشخص میشه آقای خامنه‌ای قصد انتخاب میرحسین به عنوان نخست وزیر رو نداره، نماینده‌های موافق دولت تو مجلس شروع به طرفداری از میرحسین میکنن و به امام نامه میزنن. محسن رضایی فرمانده سپاه هم پیش امام میره و میگه که نخست وزیر در بین جوونا تو جبهه محبوبه و اگه انتخاب نشه جنگ لطمه میخوره. فشارها روی آقای خامنه‌ای برای انتخاب میرحسین زیاد میشه و تحت این فشارها خامنه‌ای از آقای خمینی میخواد که برای انتخاب میرحسین به عنوان نخست وزیر حکم شرعی بده که امام قبول نمیکنه، اما میگه که انتخاب کسی غیر از میرحسین موسوی خیانت به اسلامه و بعد از این آقای خامنه‌ای مجبور میشه که میرحسین رو به عنوان نخست وزیر انتخاب کنه و به این شکل جنجالی ترین دوره نخست وزیری میرحسین آغاز میشه. اولین ماجرای جنجالی این دوره شروع خرید سلاح از آمریکا توسط ایران بود که به ماجرای مکفارلین معروف شد. تو جنگ ایران از سلاح‌های استفاده میکرد که در زمان شاه از آمریکا خریده بود و سلاح‌ها هم در حال اتمام یا فرسوده شدن بود و چون ایران بعد از ماجرای گروگانگیری سفارت تو سال 58 از سمت آمریکا تحریم تسلیحاتی شده بود، مجبور بود سلاح‌ها را از بازار سیاه و دلالای اسلحه و از کشورهای مثل پاکستان تهیه کنه. از طرف دیگه شوروی به عراق 2000 تا تانک T-72 داده بود که بسیار تانک‌های عجیبی بود و تنها چیزی که میتونست باعث نابودی این تانک‌ها بشه موشک‌های تاو آمریکایی بود. پس ایران نیازمند به سلاح‌های آمریکایی برای ادامه جنگ بود. از اون طرف چندین آمریکایی توسط حزب الله به گروگان گرفته شده بودن و آزادی این گروگان‌ها باعث برنده شدن جمهوری‌خواه تو انتخابات سنا میشد و ریگان میتونست علاوه بر ریاست جمهوری کنترل سنا رو هم به دست بگیره. ایران از فرصت استفاده کرد و برای اینکه زمینه معامله رو فراهم بکنه با مذاکره تعدادی از گروگان‌های آمریکایی رو آزاد کرد. توجه آمریکا به نفوذ ایران تو لبنان و توانایی ایران تو آزاد کردن گروگان‌های آمریکایی باعث جلب توجه دوباره آمریکا به ایران شد. از طرف دیگه آمریکا درگیر جنگ سرد با شوروی بود و نمیخواست که ایران ضعیف بشه و به دامن کمونیسم بیفته. این وسط رابطه اسرائیل و عرب هم خوب نبود و اسرائیل تمایل به شکست عراق و پیروزی ایران داشت و همه اینا باعث شد که آمریکا تمایل به ارتباط با ایران پیدا بکنه. به این شکل معامله از طریق یه دلال بین‌المللی اسلحه به اسم منوچهر قربانی فرا مشاور امنیت ملی میرحسین به اسم محسن کنگلو شکل گرفت و مقدمات معامله گروگان و اسلحه فراهم شد. اما این معامله باید سری میموند و تعداد کمی تو ایران از این معامله خبر داشتن که شامل سران 3 قوه
موسوی اردبیلی و احمد خمینی به نمایندگی از آقای خمینی بود. علت سری بودن معامله هم به خاطر این بود که جمهوری اسلامی شعارهای ضد آمریکا میداد و جو اون موقع جامعه ایران هم کاملا علیه آمریکا بود. از طرف دیگه آمریکا ایران رو تحریم تسلیحاتی کرده بود و علنی شدن این رابطه به نفع آمریکا هم نبود. اولین محموله سلاح تو 29 مرداد و دومی تو 23 شهریور 64 وارد ایران شد و 2 گروگان آمریکایی آزاد شدند. در میانه معاملات ایران و آمریکا بود که منتظری به عنوان قائم مقام رهبری تعیین شد، چون همه نگران بودند که بعد از فوت آقای خمینی تو بحبوحه جنگ چه اتفاقی خواهد افتاد. بعد از تعیین تکلیف ماجرای جانشینی رهبری، معاملات از سر گرفته شد. خرید سلاح از آمریکا باعث برتری ایران تو جنگ شد و ایران با موشک‌های تاو آمریکایی 70 هواپیمای جنگی عراق رو ساقط کرد و وارد خاک عراق شد و فاو و جزایر مجنون تصرف کرد و دسترسی عراق به خلیج فارس محدود شد. تو تیر ماه هم شهر مهران که دست عراق بود رو پس گرفت. بعد از آزاد شدن گروگان‌های آمریکایی، فرانسه هم دست به دامن ایران شد که برای آزادسازی گروگاناش تو لبنان کمک کنه و به درخواست ایران مسعود رجبی مجبور به ترک فرانسه به مقصد بغداد شد. همه چیز داشت به نفع ایران پیش میرفت جلو و بعد از این پیروزی‌های ایران، آمریکا که امید داشت دوباره رابطه خوبی بین آمریکا و تهران برقرار بشه و بتونه یه جا همه گروگان‌های آمریکایی رو از لبنان آزاد کنه، یه هیئت 4 نفره رو تو 4 خرداد 65 به تهران فرستاد که شامل 3 آمریکایی و 1 اسرائیلی بود. در بین آمریکایی‌ها فردی به اسم مکفارلی بود که مشاور امنیت ملی ریگان بود. به خاطر همین این ماجرا به مکفارلی معروف شد. این 4 نفر با کیک و انجیل و 1 کلت کمری به تهران اومده بودن تا برای حسن نیت به سران قوا بدن. مذاکرات تو تهران بدون نتیجه تموم شد و هیئت برگشت، اما به خاطر مسئله گروگان‌ها و نیاز ایران به سلاح معامله ادامه داشت تا اینکه روزنامه الشراع لبنان این معامله پنهانی رو فاش کرد. اما روزنامه الشراع چجوری متوجه این معامله شده بود؟ ایران پول آخرین پارت سلاحی که از آمریکا گرفته بود که نزدیک 6 میلیون دلار بود و پرداخت نکرد. قربانی فرک واسط بود به هر دری زد که ایران پولو بده، اما ایران گفتش که آمریکا این سلاح‌ها رو به ما گرون فروخته و قبول نکرد که پول آخرین پارت سلاحو بده. قربانی فرک دستش به جای بر نبود به منتظری نامه زد و توش ماجرا رو شرح داد و ازش خواست که ایران رو مجبور کنه بدهیشو بده. نامه از طریق فردی به اسم امید نجف آبادی به منتظر رسید و منتظر از این که عملا رهبر آینده ایرانه و از ماجرای به این مهمی خبر نداشته خیلی ناراحت میشه. امید نجف آبادی علاوه بر رسوندن این نامه به منتظری، محتوای نامه رو به یکی دیگه هم لو داده بوده و اونم فردی بود به اسم سید مهدی هاشمی. سید مهدی هاشمی روحانی شیعه از پایه‌گذارای سپاه پاسداران و از اولین اعضای سپاه و برادر داماد منتظری بود که به اتهام قتل و حمل سلاح و جعل اسناد و داشتن خون تیمی تو زندان بود. سید مهدی به امید اینکه حواسا از اتهاماتش پرت بشه، اطلاعات معامله سلاح ایران و آمریکا رو از طریق یکی از نزدیکاش به الشراع لبنان میرسونه و به این شکل ماجرا لو میره و ایران بزرگترین ضربه رو در طول جنگ از سید مهدی هاشمی و دار دستش میخوره. بعد از لو رفتن ماجرا، آمریکا این معامله و سفر مکفارلین به ایران رو تکذیب کرد، اما رفسنجانی به دستور آقای خمینی به نماز جمعه رفت و تو 13 آبان ماجرا رو تعریف کرد و به این شکل معامله سلاح ایران و آمریکا به پایان رسید. لو رفتن این ماجرا به ضرر هر دو کشور ایران و آمریکا تموم شد، چون هم دسترسی ایران به سلاح‌های پیشرفته آمریکا قطع شد و هم تو آمریکا همه افراد دخیل در این ماجرا دادگاهی شدند و افکار عمومی علیه ریگان رئیس جمهور و جمهوری خواه شد. عراق هم به خاطر این همکاری تسلیحاتی آمریکا با ایران تو 27 اردیبهشت 66 ناو استارک آمریکا رو زد که 37 آمریکایی توش کشته شدن. رفسنجانی در مصاحبه با همشری در این باره گفت که افشای این موضوع به ما خیلی ضربه زد. ما تا آنجا پیش رفته بودیم که نیازهای حساسمان را که از جاهای دیگر قابل تامین نبود تهیه کنیم. ماجرای مکفارلین البته خیلی پرجزئیات‌تره و ما فقط خلاصه ازش گفتیم. اینکه قربانی فرکی بود، کنگلو چجوری باهاش ارتباط برقرار کرده بود و آمریکایی‌ها چجوری به ایرانی‌ها اعتماد کردن و غیره.
که اگه دوست دارید جزئیات بیشتری ازش بدونید تو کامنت ها بهمون بگید تا ما یه ویدیو جداگونه دربارش بسازیم. حالا یه پرانتز باز کنیم بریم سراغ این سید مهدی هاشمی و ببینیم کسی که این ضربه سنگین رو به ایران زد و عملا باعث شکست ایران در لبه پیروزی شد دقیقاً کی بود؟ سید مهدی هاشمی برادر داماد منتظری، روحانی شیعه و پاسدار بود که از تندروهای اوایل انقلاب بود. سید مهدی هاشمی یک گروه درست کرده بود که افراد تندرو رو تو اون گروه جذب می‌کرد. سید مهدی پرونده سیاهی هم داشت اما خرابکاریاش فقط محدود به قتل و جعل سند و لو دادن مکفاله نبود و جاسازی مواد منفجره تو ساک حجاج به منظور خرابکاری تو خاک عربستان هم توسط تیم سید مهدی انجام شده بود. همونطور که میدونید رابطه ایران و عربستان همیشه رابطه پرتنشی بوده. بعد از انقلاب هم عربستان غیر مستقیم از عراق حمایت میکرد تا سال 65 که ایران با سلاح‌های آمریکایی وارد خاک عراق شد و همه کشورها متوجه شدن که سقوط صدام نزدیکه. عربستان هم که دید ایران پیروز این جنگه به سمت ایران چرخش کرد و حتی تو سال 65 قبرستان بقی رو برای ایرانی‌ها باز کرد. اما تو همین سال تو ساک یکی از کاروان‌های حجاج اصفهانی مواد منفجره پیدا شد و همه کاروان بازداشت شدن. مقامات عربستانی وقتی دیدن حجاج همگی پیرن متوجه شدن که بدون اطلاع اونا محمول جاسازی انجام شده و همه حجاج به جز 3 نفر آزاد شدن. فضاحت تا جایی بود که کروبی نماینده رسمی آقای خمینی تو عربستان مجبور به عذرخواهی از مقامات عربستانی شد. بعد از کشف محموله مشخص شد که بعضی از گروه‌های تندرو می‌خواستن تو مکه انفجاری رو ترتیب بدن تا مکه و حج رو ناامن کنن و پادشاه عربستان رو مقصر این شرایط بدونن. اما این گروه تندرو کیا بودن؟ احمد منتظری پسر آقای منتظری تو مصاحبه مدعی شد که این کار زیر سر سید مهدی نبوده و 6 سپاهی که زیر نظر رفسنجانی بودن مسئول این کار بودن. منتظری از قول پدرش میگه که یکی از اون 6 سپاهی نزد من اومد و گفت که مسئولین اصرار دارن حالا که ماجرای بمبگذاری لو رفته این کارو گردن سید مهدی بندازن و سید مهدی در این ماجرا دخالتی نداشته. بعد از مصاحبه احمد منتظری محسن هاشمی پسر رفسنجانی هم مصاحبه ترتیب داد و کل ادعاهای احمد منتظری رو رد کرد و گفت یک گروه به صورت خودسر این کار رو انجام دادن. با وجود همه این توضیحات آیا بمبگذاری میتونه کار سید مهدی هاشمی و تیمش باشه یا رفسنجانی و تیمش؟ بیا شرایط ایران رو با هم تو اون برهه زمانی بررسی کنیم. رفسنجانی درگیر ماجرای مکفارلین و خرید سلاح از آمریکاست. از اون طرف عربستان و ایران در حال نامه‌نگاری سر حذف صدامن. پس خیلی به نظر بعید میاد که رفسنجانی که اینقدر براش پیروزی تو جنگ مهم بوده که با آمریکا و عربستان داشته به تفاهم میرسیده بیاد یه همچین ریسک بزرگی رو تو خاک عربستان کنه که احتمال حمایت دوباره عربستان از صدامو بالا ببره. سید مهدی هاشمی اما سردمدار گروه نهضت آزادی بخشه که یه گروه تندروه که خونه تیمی دارن و نگهداری سلاح انجام میدن و چند فقره قتل هم تو پروندهشونه. از طرف دیگه سید مهدی متولد قحدریجان اصفهان و قبل از انقلاب تو محدوده استان اصفهان مبارزه میکرده و این کاروانی هم که بمب‌ها تو ساکشون جاسازی شده بود از شهر نجف آباد اصفهان اومده بودن. این دلایل میتونه این که ماجرای بمبگذاری کاری یه گروه تندرو خودسر به دستور سید مهدی بودن رو تایید کنه. البته با وجود همه این شواهد و مدارک دستگیری و تحت تعقیب قرار دادن سید مهدی و تیمش کار آسونی نبود چون برادر داماد منتظری بود که قائم مقام رهبری بود. اما آقای خمینی دستور تعقیب داد و سید مهدی هاشمی بازداشت شد و اعترافاتش در رادیو تلویزیون پخش شد. این اتفاق آغازی بود بر اختلافات آقای خمینی و منتظری. سید مهدی هاشمی تو 6 مهر 66 و امید نجف آبادی تو 16 آبان 67 اعدام شدند. بعد از ماجرای بمبگذاری و عذرخواهی رسمی مقامات ایران، رابطه خوب ایران و عربستان ادامه داشت و عربستان گفته بود که موافق حذف صدام و بهبود روابطش با ایرانه که خب فرصت مناسبی برای ایرانی که تو جنگ با عراق بود فراهم می‌کرد. اما اتفاقاتی تو سال 66 افتاد که همه رو بر علیه ایران کرد و در نهایت ایران مجبور به پذیرش قطعنامه 598 شد. اما قبل از ورود به سال 66 بریم یکم اتفاقات دیگه مهم سال 65 رو بررسی کنیم. سال 65 با پیروزی بزرگی واسه ایران شروع شده بود. تصرف فاو و جزایر مجنون و پس گرفتن مهران. از اون طرف بارزانی‌ها و طالبانی‌ها که کردای عراق بودن و با صدام مشکل داشتن به حمایت ایران اومدن و
ایران نقاطی از کردستان عراق رو هم به کمک اونا تصرف کرد. اما یه سری مشکلات داخلی وجود داشت که نمیذاش پیروزی‌های ایران تکمیل بشه و مهمترینش هم اختلافات بین ارتش و سپاه بود که به طور مفصل تو ویدیوی قدنامه 598 توضیحش میدیم. اما خلاصش اینه که نیروی مسلح ایران یه نیروی دوگانه بود که مستقل از هم کار میکرد و همین باعث میشد که هزینه‌های زیادی متحمل کشور بشه و با توجه به اینکه قیمت نفت به شدت افت کرده بود و به زیر بشکه $8 رسیده بود، هزینه این دوگانگی رو دوش کشور سنگینی میکرد. از طرف دیگه چون ارتش و سپاه با هم اختلاف و حتی رقابت هم داشتن، نمیتونستن از همه ظرفیت نیروهای مسلح استفاده کنن و همین انجام عملیات‌های مشترک رو سخت میکرد. از مهمترین این اختلافات هم اختلاف بین محسن رضایی فرمانده رضا و صیاد شیرازی فرمانده ارتش بود که در نهایت باعث استعفای صیاد تو تابستون سال 65 2 سال قبل از پایان جنگ شد و حسنی سعدی به عنوان فرمانده نیروی زمینی ارتش انتخاب شد و تا پایان جنگ هم تو این مقام موند. تو همین دوره هم هست که اتفاق عجیبی تو ایران میفته و اونم فرار 2 خلبان ایرانی به عراق در طی 1 ماهه. تو 21 مرداد یه جت فالکون 20 به خلبانی علی اکبر محمدی از رشت به بغداد فرار میکنه و میگه در اعتراض به جنگ ایران و عراق این کارو کرده. شایعه شده بود که همسر و فرزندان رفسنجانی توی فالکون بودن که به سرعت تکذیب شد. علی اکبر محمدی بعد از این به آلمان رفت و تو 26 دی همین سال توسط 2 ناشناس کشته شد. تو 9 شهریورم یه F14 به خلبانی احمد مرادی که برای گشت‌زنی تو اطراف اصفهان بلند شده بود با تجهیزات کامل به عراق رفت و درخواست پناهندگی سیاسی داد. احمد مرادی بعد از این به سوئیس رفت و تو 19 مرداد 66 به ضرب چند گلوله کشته شد. تو 12 مرداد بود که صدام دوباره پیشنهاد صلح داد، اما ایران نپذیرفت و گفت که صدام باید متجاوزگر شناخته بشه. بعد از این پیشنهاد صلح عراق، یاسر عرفات حمایت خودش از صدام و پایان جنگ رو علنی کرد. یاسر عرفات گفت که جنگ ایران و عراق که بین 2 کشور مسلمونه باعث میشه که حواس جامعه اسلامی از مسئله قدس و جنگ با اسرائیل پرت بشه و پایان این جنگ راهی واسه پس گرفتن قدسه. قذافی هم دقیقا همین نظر رو داشت و موضع ضد جنگ گرفت و تحویل موشک‌های سام به ایران رو قطع کرد. حتی سایت موشکی ضد هوایی تهران رو به بهونه نقص قطع غیر عملیاتی کرد. بعد از این پیشنهاد صلح و نپذیرفتنش توسط ایران، عراق حمله گسترده‌ای به جزیره خارک کرد که تأسیسات نفتی ایران آسیب جدی دید. صادرات نفت ایران به نصف کاهش پیدا کرد و بنزین و گازوئیل کپونی و جیره بندی شد و صف‌های طویلی جلوی پمپ بنزینا کشیده شد و بحران انرژی تو ایران شدت گرفت. با این حمله عراق عملاً جنگ نفتکش‌ها تو خلیج فارس اوج گرفت و به مرحله خطرناکی رسید. نفتکش‌های کویت و عربستان هم درگیر شده بودن و کشتی‌هاشون مورد اصابت قرار می‌گرفت. واسه همین اتحادیه عرب درخواست داد که شورای امنیت جلسه‌ای تشکیل بده و قدنامه 588 تو 16 مهر 66 تصویب شد که تاکید به اتمام جنگ ایران و عراق داشت. عراق به سرعت پذیرفت چون بخشی از خاکش دست ایران بود، اما ایران قبول نکرد. با وجود عدم پذیرش ایران، فشارهای بین‌المللی به خصوص از طرف آمریکا روی ایران کم بود، چون آمریکا در حال دادن سلاح به ایران و آزادی گروگان‌های خودش بود و نمیخواست کاری کنه که ایران دیگه تو آزاد کردن گروگان‌های آمریکایی تو لبنان کمکی نکنه. بعد از همه این ماجراها ایران به دنبال عملیاتی گسترده بود که بصره رو بگیره و صدام سقوط کنه و جنگ تموم بشه و هزینه خیلی زیادی هم برای این عملیات کرده بود و نیروهای زیادی هم گرفته بود. عملیات کربلای 4 به قصد تصرف بصره تو 3 دی 65 شروع شد، اما عملیات شکست خورد و ایران کشته‌های خیلی زیادی داد. شکست ایران تو این عملیات روحیه ایرانی‌ها رو ضعیف کرد و روحیه عراق رو بالا برد، اما ایران بلافاصله بعد از این عملیات کربلای 5 رو شروع کرد تا شکست کربلای 4 رو جبران کنه. ایران تو این عملیات پیروز شد، اما نتونست بصره رو بگیره و جنگی که ایران پیش بینی میکرد با عملیات کربلای 4 تموم بشه همچنان ادامه داشت. صدام هم بعد از این بمبارون شهرهای ایران رو تشدید کرد، چون این نقطه ضعف ایران بود و ایران نمیتونست جنگنده های عراقی رو توی اون ارتفاع بزنه. با وجود همه ایران همچنان دست بالای جنگ رو داشت و اکثر کشورها ایران رو پیروز نهایی جنگ میدونستن. همچنین ایران انقدر مطمئن بود که پیروز جنگیه که مسئولین ایران درباره سرنوشت صدام
بعد از جنگم تصمیم گیری کرده بودم. دوران دوم میرحسین دوران پرحادثه و پرجزئیاتیه و ما برای طولانی نشدن مطلب تصمیم گرفتیم تو چند تا ویدیو مطالب رو دسته‌بندی کنیم که این ویدیو حوادث تا پایان سال 65 شامل میشد. تو ویدیوی بعدی حوادث سال 66 تا پایان پذیرش قطعنامه و پایان جنگ رو میگیم. ضمناً ما همه تلاشمون رو کردیم که از منابع معتبر و دست اول مثل خاطرات آقای رفسنجانی و منتظری و مصاحبه های آقای دهباشی با مسئولین تو برنامه خشت خام استفاده کنیم. امیدوارم که جای از مطالب اشتباه نگفته باشیم و اگر اشتباه گفتیم ممنون میشیم که توی کامنت ها بهمون تذکر بدین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.